آرمیای گیلاسکی من سلام چطورید؟ امیدوارم حالتون خوب باشه. اگه حالتون خوبه توی کامنت ها عدد 1 رو کامنت کنید و اگه حالتون خوب نیست و اوکی نیست عدد 2 رو کامنت کنید، چون که دوست دارم بدونم که توی چه وضعیتی هستید. ویدیوی امروز واقعا مهمه و کلی چیزای مختلف راجع به جونگوک میخوام بهتون بگم. پس اگه دوست داشتین این ویدیو رو تا آخر ببینید و اگه کانال رو هنوز سابسکرایب نکردید یادتون نره که سابسکرایبم بکنید، لایکم بکنید، زنگولش هم فعال کنید. آفرین ماچ ماچ. ببینید میدونید که چند روز پیش آلبوم گلدن جونگوک بالاخره بعد از کلی زحمت کشیدن واسش منتشر شد. نمیدونم که به آلبومش گوش کردین، استریم زدین یا نه. من که خودم کلا همش دارم آهنگاشو گوش میکنم، دارم حال میکنم با آهنگاش و چند روزه که قفلی زدم روی اونا و میدونی از شما میخوام بپرسم که از بین آهنگای آلبوم جونگوک کدومو دوست داشتین، اما خودم نمیتونم، واقعا هنوز نتونستم انتخاب کنم که از بین آهنگاش کدومو بیشتر دوست دارم. اما اگه شما تونستین تصمیم بگیرید اسم آهنگو بنویسید. بچه ها، بعد از منتشر شدن آلبوم گلدن جونگوک نامه‌ای واسمون نوشته و با همون صحبت کرده. میخوام اون نامه رو واسهتون بخونم و بعدش هم کلی مصاحبه و فلان و اینا میخوام بهتون بگم. آیا آماده ای نامه‌ای که جونگوک واسه خودتو نوشته رو گوش کنیم؟ سلام، من جونگوک هستم. اولین فول آلبوم من یعنی گلدن در سراسر دنیا منتشر شد. راستشو بخواین من فکر خاصی واسه منتشر کردن آلبوم سولو نداشتم، اما بعد از اینکه آهنگ 7 رو منتشر کردم انگار همه چی دست به دست همدیگه داد و همه چی خود به خود به درستی پیش رفت. میدونی من همیشه بر اساس احساساتم تصمیم میگیرم و فکر نکنم که تا حالا نشسته باشم به این فکر کنم که چی درسته چی غلطه و یه مدت بود که فکر میکردم همه چی به هم ریخته و شلوغ پلوغ شده تا اینکه فعالیت سولومو شروع کردم. نمیتونم بگم که آلبوم من بی‌نقص هستش، اما میتونم بگم که این بهترین نتیجه‌ای هستش که بعد از اعتماد کردن به خودم گرفتم. امیدوارم بدونید که این آلبوم به معنای شروع فعالیت سولوی من هستش و توی این فرآیند از خیلیات کمک گرفتم و بابت کمک همشون ممنونم. من خودم رو میشناسم و میدونم که شاید به اندازه کافی خوب نباشم، اما به خودم اعتماد دارم و توی آینده به یه جونگوک درخشان تبدیل میشم و لطف همه کسایی که بهم کمک کردن رو جبران میکنم. آرمیا، باید بهتون بگم که توی این مدت ممنونم که کنارم بودید و هوامو داشتین. به عنوان یه انسان تلاش میکنم که پیشرفت کنم و کاملتر بشم. آرمیا بهم اعتماد کنید و بدونید که شما رو به خاطر این اعتمادتون ناامید نمی کنم. ممنونم و خدا نگهدار. خب بچه‌ها، این نامه‌ای بود که جونگوک برای آرمیا نوشته بود، یعنی یه جوری صمیمی بود که انگار که مثلا نشسته واسه خودتون نوشته و من واقعا ازش حس خوبی گرفتم و خواستم که بیام به شما هم بگم و این نامه رو واسه شما هم بخونم. خب حالا بریم سراغ آلبوم گلدن که اسم آهنگایی که توی این آلبوم هستش و اینجا واسهتون می‌نویسم. آلبوم جونگوک کلی رکورد شکسته و حتی تونست رکورد تهیونگ هم بشکنه. یعنی اینجوری که اول تهیونگ بود که به عنوان یه سولوئیست کره‌ای تونسته بود توی روز اول اینقدر فروش داشته باشه، اما فروش جونگوک حتی از تهیونگ هم رفت بالاتر و الان رتبه اول دست جونگوک هستش که توی روز اول انقدر فروش داره آلبومش. عکسایی هم که توی این ویدیو میبینید از جونگوک به دنبال انتشار آلبومش منتشر شدن. یعنی اینجوریه که هر کدوم از رسانه ها اومدن یه سری عکس‌ها از جونگوک منتشر کردن که مخصوص آلبوم گلدنه که اینجا میبینید دیگه. بعدش هم بعد از منتشر شدن آلبوم گلدن یه استوری کوتاه و یه مصاحبه کوتاه
کانال BTS از جونگوک منتشر کرد که اونم میخوام بهتون بگم. توی این مصاحبه از جونگوک یه سری سوال میپرسن که باید جوابشو با بله یا خیر بده. اولین سوالشون اینه که آیا تو واقعا تونستی این آلبومو بهتر کنی؟ و جونگوک گفتش که آره، من واقعا واسه زحمت کشیدم و سخت کار کردم. سوال دوم از جونگوک این هستش که توی آلبوم گلدنت آیا میتونی از بین آهنگاش یک آهنگو انتخاب کنی؟ و جونگوک گفته که نه، واقعا نمیتونم، چون که همه آهنگا انقدر عالی هستن که از بینشون نمیشه یه دونه رو انتخاب کرد. سال سوم از جونگوک اینه که آیا بیشتر از 100 دفعه به آهنگ Standing Next to You گوش کردی؟ بعد جونگوک میگه که ببین 100 دفعه گوش نکردم خب، ولی خب بهش زیاد گوش کردم. و سال آخر از جونگوک اینه که آیا میتونی الان 2 خط شعر راجع به آلبومت بنویسی؟ و جونگوک میگه که نه، واقعا توی اینجور چیزا اصلا خوب نیستم. آره دیگه، خلاصه اینم از مصاحبه کوتاه جونگوک که آخرش هم میگه که اگه طرفدار من هستید به هم عشق و محبت بدید و حمایت و اینا یادتون نره. ببین حتی اگه جونگوک هم باشی، واقعا جدی میگم، انقدر طرفدارات واسط مهمن، این که ازت حمایت کنن و انرژی بدن و اینا، که خودت میای با زبون خودت میگی که آقا لطفا ازم حمایت کنید. به خاطر اینکه اگه ازت حمایت نشه، همه زحمت هایی که کشیدی و اینا احساس میکنی که الکی بوده و روحیت رو از دست میدی و دیگه نمیتونی ادامه بدی. و راجب همینطوره. ببین دارم بهتون اینو میگم تا به این برسم که منم همینطور هستم و واقعا فقط تنها چیزی که باعث میشه هر دفعه من اینجا ویدیو بذارم و اینا حمایت ها و انرژی شماست، وگرنه من اصلا اهل اینم که برم غیب شم توی غار خودم، تنهایی خودم. خلاصه که موچی من، حمایت یادتون نره، هم از جونگوک و آلبوم جدیدش و هم کل اعضای BTS و گیلاسک جون مامی گیلیتون. و کانال تلگرام و توییتر و اینستاگرامم رو اینجا میذارم، اگه دوست داشتید اونجا بیاید پیشم، اونجا حرف میزنیم. سعی کردم که فعالیتم رو بیشتر کنم. دوستتون دارم زیاد و مثل همیشه باید یه توصیه مدرنه داشته باشم. مواظب خودتون باشید، درساتون رو خوب بخونید، ورزش بکنید، کتاب بخونید، غذاهای مفید بخورید و گیلاسک رو فراموش نکنید. تا یه ویدیو دیگه از کانال گیلاسک، بای بای.